توی این شرایط سخت من نمیتونم مامان بابامو تنها بذارم. نمیخوام ازدواج کنم، میخوام اینجا بمونم، توی همین خونه، پیش مامان و بابا. بابا چی شده فرح؟ چی شده دخترم؟ بابا من شما رو تنها نمیذارم، جایی نمیرم، من نمیتونم مثل مریم شما رو تنها بذارم. شما لطفاً مانع مامان بشید، لطفاً نذارید اون آدم ها بیان خونمون. من نمیخوام ازدواج کنم. این چه حرف احمقانه ایه که میزنی دخترم؟ این قانون دنیاست. هر دختری باید یه روز خونه پدر و مادرشو ول کنه و بره خونه خودش. آره قانون دنیاست، ولی شرایط اونا مثل شرایط ما نیست بابا جون. درست کردن شرایط این خونه مسئولیت تو نیست، بلکه مسئولیت منه. واسه همین بهتره توی این مسائل دخالت نکنی. من هستم نه؟ هنوز زنده؟ هر تصمیمیم که برای تو مناسب باشه همون تصمیمو میگیری. شما هیچ وقت حرفمو زمین نمینداختید. الانم حرفتو زمین نمیندازم. اگه حرفت منطقی باشه منم قبولش میکنم، ولی حرفای غیر منطقی تو نمیشنوم و نه قبول میکنم. یالا دیگه برو تو اتاقت، برو. هزار بار بهت گفتم که جلوی بچه‌ها در مورد مشکلات خونه حرف نزن. چرا مسائل نگران کننده رو جلوشون میگی؟ حالا نتیجهشو ببین. مامان اگه واقعا بره پاکستان چی؟ من که باهاش حرف زدم، ببینیم چی کار میکنه. منتظر میمونیم. باهاش حرف زدین نه؟ خب باشه. در ضمن چطوری میخواد بره؟ بلیطو من باید براش بخرم. نمیتونه بره. من میتونم برم سفارت. خودشون منو برمیگردونن. مریم خواهش میکنم عمه، دیگه مانع من نشی. باشه، مانع نمیشم، میذارم که بری، اما تو نه. این از اینجا، این همین الان از اینجا میری، همین الان. چتون شده مامان؟ این چه حرفیه که میزنی؟ همین لحظه خونه رو ترک میکنی. بهت دستور میدم، چون من دخترم و واسه اینجا نیاوردم که آواره کوچه و خیابون بشه و بدبخت بشه. اگه تو همین لحظه خونه رو ترک نکردی، همین لحظه، پس من دست اینو میگیرم و میرم و یه جایی برای موندن پیدا میکنم. نه مامان لطفا خواهش میکنم. شما چتون شده؟ این چه حرفیه که میزنی؟ من خونه رو ول کنم و برم؟ خودتون میدونید بدون شما بمیر، ولی از این خونه برو بیرون. مامان شما چتون شده؟ تا به امروز شما اینجوری با هم حرف نزدی. احمد، گفتم از اینجا برو بیرون. احمد از اینجا برو، دیگه اینجا نبینمت. باشه خیلی خب باشه، اشتباه از من بود. من عذر میخوام، منو ببخشید. شما خودتون فکر کنید من کجا برم، کجا بمونم، چی کار کنم؟ من به جز این خونه جای دیگه ای رو ندارم. ماما منو ببخشید، من اشتباه کردم. ماما از من عذرخواهی نکن، از من نه. در حق این ظلم کردی، در حق این باید از این عذرخواهی کنی. مریم منو ببخش، اشتباه خیلی بزرگی کردم. من اشتباهمو درک میکنم، دیگه هیچ وقت همچین کاری نمی کنم. خودت میدونی که چقدر دوستت دارم. نه
لطفا منو از خودت جدا نکن. تو هر مجازاتی میخوای من براش حاضرم، ولی منو از خودت جدا نکن. ببین من بهت التماس میکنم و عذر میخوام. احمد داری چی کار میکنی؟ نه خیر، من التماس میکنم چون واقعا اشتباه کردم. لطفا منو ببخش، لطفا. من در حقت بد کردم، لطفا منو ترک نکن. نرو، خواهش میکنم، التماس میکنم مریم. لطفا منو ترک نکن، نرو. لطفا مریم، منو ببخش. دیگه اشتباه نمیکنم مریم. کجایی دختر جان؟ خب بفرما. الان بگو چرا صدام زدی؟ چه حرف مهمیه؟ مامان و بابام میخوان که من ازدواج کنم. واقعا؟ دختر این که خبر خیلی خوبیه. در واقع مامان بابام میخوان ازدواج کنم و منم مثل مریم ازشون دور بشم و از اینجا برم. اما اینم میدونم که یه جورایی ته دلشون این پشیمونی هم حتما هست که کاش اونا مریم رو انقدر دور نمیفرستادن. فرح، تقدیر و سرنوشت رو کسی نمیتونه تغییر بده. ولی من نمیذارم این اتفاق برای منم بیفته. من مامان بابامو ول نمیکنم و هیچ جا نمیرم. اون دوتا از درون ناراحت و غمگینن، آشفتن. بابا واسه این هیچ حرفی نمیزنه چون به خاطر شرایط خواهرش مجبوره. اون مجبوره. به خاطر همین من نمیتونم بابامو تنها بذارم و ول کنم و برم. داداش عرفان، نمیدونم اون آدم چه جور آدمی میتونه باشه. از این میترسم. اصلا میذاره من خونه پدر مادرم بیام یا نه؟ یا شایدم مثل مریم مجبور بشم جای دوری برم. من نمیخوام الان ازدواج کنم داداش عرفان. میدونید مامان و بابام حرف شما رو زمین نمیندازم باهاشون صحبت کنید. بهشون بگین که من نمیخوام ازدواج کنم. لطفاً اونا رو قانعشون کنید. خواهش میکنم به من کمک کنید. فرح، تو نگران نباش. من همه چی رو درست میکنم. احمد، با عصبانی شدنت یا شکستن این وسایل این مسئله حل نمیشه پسر. پس چیکار کنم ها؟ مثل بدبختا و بی غیرتای گوشه بشینم؟ اتفاقایی که میفته رو تماشا کنم؟ تماشا کن. نه، من این کارو نمی کنم. اینو میکشم و از این خونه پرتش میکنم بیرون. به خودت بیا، ساکت شو. من شوهرشم، ولی شما مجبورم کردین ازش عذرخواهی کنم. جلوش زانو بزنم جلوی این؟ احمد، بعضی وقتا باید گدا رو روی تخت پادشاهی بشونی. تو چرا نمیخوای اینو بفهمی؟ اون الان سرکش شد، لجباز شده. پس چی کار کنم؟ برای رام کردنش چی کار کنم ماما؟ باید یه کاری بکنی دیگه. خودت همه چی رو خراب کردی، خودت هم باید درستش کنی. مامان، شما منو خسته کردی. یه زندگی خوب و آروم داشتم. تو زندگیم راحتی داشتم، آزاد بودم. با ازدواج کردم با این منو اسیر و بدبخت کردی. خب دوباره آزاد شو. کی بهت گفته که اسیر بمونی؟ برو بگرد، تفریح کن، لذت ببر. آها،
سرمد که فرار کرده مگه نه؟ اون تو رو فریب داده. الان چطوری میخوای خوشگذرونی بری؟ چطوری شب تا صبح بیرون از خونه میمونی؟ ساکت. تو ساکت شو. بهش بگید از جلو چشمم بره. بس کنید، هر دوتاتون بس کنید. این جنگ و دعواهای شما منو بیشتر از قبل چیه درد سر انداخته. باشه، پس من از اینجا میرم. تو وایسا. سنا فعلا پاشو برو توی اتاقت. برو. چند بار بهت گفتم که باهاش دهن به دهن نشو. من همش دارم همه چی رو درست میکنم، اما تو خرابش میکنی. ببین پسرم، مریم پاش به بیرون باز شده. کارم که میکنه. هر لحظه ممکنه که بره به سفارت و سفارت میتونه اونو پاکستان بفرسته و راجع به ما تحقیق رو شروع کنه. اون وقت چی کار میکنی؟ شما منو تو چه درد سری انداختی؟ به این فکر کن که عروسی خواهرتم نزدیکه. ما همه چی از وحید قایم کردیم. اگه این موضوع رو بفهمه، میدونی چی کار میکنه؟ اصلا با خواهرت ازدواج میکنه؟ بگو. پس من چی کار کنم؟ برو و سعی کن میونتو با مریم درست کنی. برو. عرفان زود بیا، میخوام چایی درست کنم. وای بفرمایید. منو ترسوندی پسر. تو اینو درست کردی؟ بله. حالا بنوشید و به هم بگید چطور شده. امروز منو حسابی سورپرایز کردی. چطور شده؟ عالیه. چایی خیلی خوبی شده. برو کنار. من داشتم فکر میکردم تو باید ازدواج کنی، اما دیگه نیازی نیست عروس بیارم. خودت میتونی کارهای خونه رو بکنی. مامان شما چی دارید میگید؟ خب ببینید، آوردن عروس خیلی مهمه. به جز کارهای خونه یکی باید باشه که باهاتون توی خونه باشه، با شما حرف بزنه، همیشه همراهتون باشه. خودتون مگه همیشه همینو نمیگفتید؟ آره میگفتم، اما حالا که تو راضی نیستی پس مامان من راضیم. چی؟ تو چی گفتی؟ تو برای ازدواج کردن راضی؟ آره. میدونی چیه؟ اون روز که مخالفت کردی که خونه دختره نباید برم و حرفشو پیش نکشم، من خیلی فکر کردم و به این نتیجه رسیدم توی زندگیت حتما یه دختری هست که تو دوستش داشته باشی. حالا سریع اسمشو بگو و اینکه کی خونشون بریم. شما هر موقع بخواید من میبرمتون خونشون. و اسم اون دختر فرحه. چی؟ فرح؟ وای پسرم، خیلی خوشحال شدم. همین امروز میریم خونشون خواستگاری. ببین من همین الان میرم حاضر میشم و بعدش هم بهشون زنگ میزنم. باشه؟ شوهرت تو رو کتک میزنه و هیچکی اصلا مانعش نمیشه. انقدر احمق نباش مریم. تو دختر تحصیل کرده‌ای هستی، نسبت به ظلمی که بهت میشه واکنش نشون بده. از من عصبانی؟ من از اشتباهم شرمنده‌ام مریم. این احساس شرمندگیت اصلا برام مهم نیست. مریم لطفا منو ببخش. من دیگه خیلی بهت اهمیت میدم. اصلا ببین، خودم تو رو سر کار میبرم و خودم برات میگردونم. قول میدم. من از فردا سر کار نمیرم. مریم چی داری میگی؟ اگه سر کار نری پس خرج خونه چطوری در بیاد؟ تو مرد این خونه ای. در آوردن خرج این خونه و کار کردن مسئولیت توه، نه مسئولیت من. آره، ولی من به این راحتی کار پیدا نمی کنم مریم. چرا پیدا نمی کنی؟ تو این شهر همه ی مردا دارن کار میکنن.
بالاخره تونستن یه کاری پیدا کنن. اگه تو دنبال کار باشی پیدا میکنی. خیلی خوب باشه، درسته. من بهت قول میدم که دنبال کار میکردم. چند روز بهم فرصت بده. ببین اگه کارم پیدا کنم همون روز که حقوق نمیدن. تا آخر ماه باید فکر هزینه ها باشی. لطفاً تو این ماهو برو. بهت قول میدم به محض اینکه کار پیدا کنم تو از کارت استعفا بدی. قول میدم. من کار میکنم، قول میدم، پول در میارم، هزینه‌های خونه رو من میدم، ولی فقط این ماه کارتو ول نکن لطفاً. سنا، یه سری ظرف اونجا مونده، لطفاً اونا رو بشور. ببخشید؟ من چی کار کنم؟ خودت میخوری و کثیف میکنی بعد به بقیه دستور میدی بشوره؟ سنا، من به تو دستوری ندادم. ما با هم که دعوا نداریم، پس این چه طرز حرف زدن با منه؟ اصلا تو یه بار دعوا کن ببینم. یه بار جوابتو دادم و اینجوری با من رفتار میکنی؟ بعد این همه مدت خودتو خیلی خوب نشون دادی مریم. اگه همین حرفا من به تو بزنم چی؟ ما تو رو به زور اینجا نیاوردیم، خواستگاری کردیم. خب میخواستی بگی نه؟ معلومه که نه میگفتم. البته اگه همه چی میدونستم. اوه، پس داری تهدید میکنی؟ آره؟ داری داداش منو شکنجه میکنی؟ سنا، من کسی رو شکنجه نمیکنم. در حق من بی‌انصافی شده. آره خب داداشم یه اشتباه کرد، عذرخواهی هم کرد دیگه. تو دیگه چی میخوای؟ چیزی که میخوام دارم انجام میدم. تو اصلا حق نداری بین مسئله من و احمد دخالت بکنی. چند روز اینجا مهمونی. اگه با احترام از این خونه بری، این به نفع خود توه. شما هم شنیدین که اون برادرزاده مظلومتون چند متر زبون داره؟ بسه دیگه. محض رضای خدا مراقب اون حرف زدنت باش تا وقتی که ازدواج نکردی، وگرنه چی؟ یه دردسر جدید درست میشه. وحید هر وقت میره یا همش میپرسه زن داداش کجاست، حداقل مراعات کن، آبروی اون خونه رو حفظ کن. واقعا که دختری بی‌تربیت. من امروز بدون گرفتن جوابم از اینجا نمیرم. حتی اگه مجبور بشم تا صبح اینجا میشینم. ببین واقعیت اینه که عرفان پسر خیلی خوب و باحج با حیا و نجیبیه. چیزی برای مخالفت کردن وجود نداره. فقط اگه از فرح بپرسیم بهتر نمیشه؟ رضایت اونم برای ما مهمه. داداش جمال باور کنید فرح هیچ مخالفتی نمیکنه. باشه اگه اینطوره پس قبوله. خیلی بهتون تبریک میگم. به شمام تبریک میگم آبجی. عرفان یالا جعبه شیرینی رو بده، میخوام دهن همه رو شیرین کنم. در ضمن به مریم و احمدم این خبر رو بدین تا اونام زودتر بیان اینجا. به محض اینکه بیان ما جشن عروسی رو برگزار میکنیم. بفرمایید داداش جمال، اول از همه شما دهنتون رو شیرین کنید. اول دهن خواهرتو شیرین کن. بگی دیگه زن چرا منتظرش میذاری؟ بیا دخترم، بهت تبریک میگم. تو و عرفان قرار نامزد بشید. این چطور ممکنه مامان؟ من این ازدواج قبول ندارم. بعد از ازدواج مریم هرچی این دختر گفت و خواست من قبول کردم. فقط واسه اینکه احساس تنهایی نکنه. ولی این دختره داره از خوب بودنم سوء استفاده میکنه. احترام به بزرگتر از خودشو کاملا فراموش کرده.
این که احترام به بزرگتر چیه اصلا یادش نیست. جمال لطفاً تو عصبانی نشو. نمیدونیم دلیل مخالفتش چی بود. آره ولی باید موقعیت مناسب رو بسنجه یا نه؟ در واقع اون عرفانو مثل داداشش میدونه. این خواستگاری هم یهویی شد. شاید واسه همین همچین واکنشی نشون داد. لطفاً عصبانی نشو. من میرم الان ازش میپرسم. بهش اینو بفهمون که این آخرین فرصتشه. بعد از این اگه توی این خونه یا خونه شوهرش بی احترامی ازش سر بزنه دیگه نمیبخشمش. سلام علیکم. علیک سلام. خب پسرم، کار پیدا کردی یا نه؟ دنبال کار نمیگشتم. چی؟ بیرون داشتم چرخ میزدم. وقتی خسته شدم برگشتم خونه. حالا لطفاً محض رضای خدا اینقدر منو سوال پیچم نکن. من که ساکت میمونم، ولی اون ازت سوال میپرسه که کار پیدا کردی یا نه. نمیتونم برای مردم کار کنم. کار کاسبی باید برای خودم باشه. واسه کار کاسبی بهت پول دادم، اونو که از دست دادی. حالا تو خونم چیز با ارزشی نمونده که بفروشم و برای کار کاسبیت پول جور کنم. اگه پول ندارید که بدید خب ندید. اما لطفاً منو به حال خودم بذارید. اون کجاست؟ همین الان کارای خونه رو تموم کرد و رفت اتاقش که استراحت کنه. منم میرم استراحت کنم. خیلی خسته شدم. کار پیدا کردی؟ معلومه که آره. مشکلی نبود که. استخدام شدم. کجا استخدام شدی؟ توی کارخونه بزرگ یه کار خیلی خوب پیدا کردم. بعد از عروسی سنا حتما کارو شروع میکنم. احمد پسرم، برو استراحت کن. مریم تو بیا پیش من دخترم، میخوام باهات حرف بزنم. گفتنش اصلا درست به نظر نمیرسه عزیزم، ولی خودت میدونی دیگه هزینه‌های خونه خیلی زیاد شده. تو خونم همه چی تموم شده. ماشین لباسشویی هم دیگه داره خراب میشه و عروسی سنا هم پیش روه. راستش من میخوام که فعلا هر دوتاتون کار کنید. هر چیزی که نیاز داشتید و بتونید راحت بخرید. وقتی کار احمد یه خورده را بیفته اون وقت تو کارتو ول کن. خودت میدونی دخترم، زن و شوهر درست مثل چرخای یه ماشینن، مگه نه؟ شما نگران نباشین، من از فردا دوباره میرم سر کار. عزیز دلم، زنده باشی، همیشه خوشحال و شاد باشی. جلوی صوفیا، عرفان و از همه مهمتر بابات اونطور جواب دادنت اشتباه نبود، بلکه نشون دادن تربیت بد من بود. مامان شما چی دارید میگین؟ چه نیازی بود اونطوری جواب بدی؟ خودت خیلی خوب میدونی که عرفان برای من و بابات چقدر عزیزه. ما اونو مثل پسرمون میدونی. اون با خواستگاری کردن از من برای خانوادم و برای من فقط دلسوزی کرده مامان. اینو متوجه شین. من همه مشکلات خونه رو به عرفان میگفتم. حتی اینم گفتم که اگه ازدواج کنم و از اینجا دور بشم پس مامان بابام اینجا تنها میمونن. واسه همین اون دلش برام سوخته و از من خواستگاری کرده. عرفان ارزش پیونده و مسئولیتاشو خیلی خوب میدونه. اون یه پسر عاقل و فهمیده است. این فکری که تو دربارش داری اصلا درست نیست. ولی مامان شما کافیه فرح. اگه خودت عاقل‌تر از مادرت بدونی پس برات افتخار نخواهد بود. شاید من مثل تو تحصیل کرده نیستم، ولی بیشتر از تو تجربه زندگی دارم. دایره فکرتو بزرگتر کن و به بزرگترات اعتماد کن.
مامان مسئله اونقدرام بزرگ نیست که شما فکرشو میکنید. شاید تو اونقدر کور شدی که نمیتونی اون چیزایی رو ببینی که من میبینم. من اولین بار همچین رفتاری از فرح میبینم. اون دختریه که آبروی باباش اصلا براش مهم نیست. اون وقت میخواد توی این خونه آبروی من و تو رو حفظ کنه. مامان مسئله این نیست، اون بیچاره ناراحت شده. چرا؟ از چی ناراحت شده؟ خب به خاطر مریم. اون خیلی دلتنگ شده. کافی عرفان توجیه نکن. من بچه نیستم که این حرفاتو باور کنم. اول از مریم خواستگاری کردم، پدر مادرش جواب ندادن، الان این دختر خودش جواب نداده. سری قبل اصلا برام مهم نبود، ولی الان دارم حس میکنم که چقدر تحقیر شدم. اونا ما رو چی فرض کردن؟ ما هیچ آبرو و شخصیتی از خودمون نداریم؟ مامان، خاله و شوهر خاله که ازتون عذرخواهی کردن، بهتون اطمینان دادن که از این وصلت خوشحال میشن. اما دیگه من خوشحال نیستم. برای من عروس کم نیست. مامان گفت که از فردا قراره بری رستوران. آره. خوبه. بله، سلام علیکم زندایی، حالتون چطوره؟ بله خدا رو شکر هممون خوبیم. بله مریم هم همین چیز. باشه گوشی میدم بهش. الو سلام مامان جون، حالتون چطوره؟ من خوبم دخترم، تو چطوری؟ منم خوبم دخترم. میخواستم حرف مهمی بهت بزنم. بله مامان بگی. راستش عرفان از فرح خواستگاری کرده. این که خبر خیلی خوبیه. آره دخترم، من و بابات که خیلی خوشحالیم، ولی چی؟ دخترم فرح راضی نیست. چرا؟ شما دلیلش رو ازش پرسیدین؟ دلیلش چرت و پرته. میگه که شما رو ول نمی کنم، میخوام کمک دست بابا باشم. واقعا؟ دخترم تو باهاش حرف بزن. شما نگران نباشین مامان، من باهاش حرف میزنم. دخترم خدا کنه اون راضی بشه. من همین امسال عروسیشو برگزار میکنم. تو هم تدارکات اومدن تو ببین. تدارکات عروسی هم باید احمد بگیره. باشه درسته مامان، مواظب خودتون باشین. باشه دخترم، تو هم مواظب خودت باش. خداحافظ. اتفاق خاصی افتاده؟ نه، حرفای معمولی بود. حرف معمولی نبود، حتما یه اتفاق خاصی افتاده. نمیدونم باز میخواد چی کار کنه. بی خیال، بالاخره میفهمم چه خبره. خیلی عالیه. تو کار خیلی خوبی کردی. همینجوری بمون. نیازی نیست از کسی بترسی. این پیشت باشه. این گوشی مال کیه؟ من برای تو خریدم. اما چرا؟ اما اگر نداری حتما قایمش کن. هر وقت دلت خواست با خانوادت حرف بزن، بعدش خاموشش کن و قایمش کن. ممنونم. خواهش میکنم. ما هممون خیلی براتون دعا کردیم آبجی، خیلی نگرانتونیم. آره جمال، اینا همش تأثیرات دعاهای توه که تونستم امروز از جام بلند شم و نشستم، وگرنه مشکلات احمد که منو زنده کشت. مشکلات احمد؟ مگه چی شده آبجی خانوم؟ چی بهت بگم جمال؟ یه از خدا بیخبری احمد و فریب داد. انقدر ضرر بزرگی بهش وارد شده که چی بهت بگم.
احمد خواست شکایت کنه، ولی اون دشمن جون احمد شد. خدا به خیر کنه. ببین جمال، اصلا فکر نکن که بدهی تو رو فراموش کردم. باور کن مشکلات احمد منو به این وضعیت انداخت. ببین آبجی، چه حرفیه که میزنی؟ توی این شرایط هم شما نگران بدهی من هستی؟ پول بره به درک، من نمیخوام. پول که برای من عزیزتر از شما و احمد نیست که. بعد از امروز هیچکی در مورد پول حرف نمیزنه. قضیه بدهی فراموش. باشه جمال، بعداً باهات حرف میزنم ها. خدایا شکرت، خدایا شکرت. یه لیوان آب بیار.